قاعده 54 توحید و شرک در نظر را بدانیم. نظری است که شما مثلا میگن که من به خاطر الله یک چیز را نظر میکنم. این نظر است میگن که نظر عبادت است. قاعده 54 میگه توحید شرک در نظر. در نظر هم توحید است هم شرک است. نظر عبادت است و الله متعال میگه ولیوفو نذورهم. به چی وفا بکنن؟ به نظرهای خود. وقتی که کسی نظر میکنه که اگر من کامیاب شدم در پوانتون ان شاء الله تعالی یک دانه گوسفند چی میکنم؟ اگر من اول نمره شدم به نام الله خیرات میکنم یا صدقه میکنم. این نظر میگن. و نظر که هست بعضی نظرهای مشروع هست که چی است و یکی نظرهای غیر مشروع و حرام است که مثلا نظر مشروع و توحیدی است که فقط برای الله گرفته میشه و نظر شرکی است که نظر به نام مخلوق گرفته میشه. مثلا بت پرستا میگفتن ما یک نظر برای لات میگیریم، باز میبردن زیر پای لات شتر میکشتن و خونش در پای چی میزدن؟ در پای همون بت خود میزدن. ایره نظر شرکی میگفتن. برای منات نظر داشتن، بر لات و منات و ترا. مثلا بت پرستا در زیر پای بت خود چی میکنن؟ امو حیوان ذبح میکنن. مثلا جوپیتر در روم بوده، باز مثلا نفر که تیم میشد میگه بیار یک چیز را بکش. چی را بکشم؟ میگه بیار چی کن. اینال نظر چی میکنن؟ نظرهای است که مثلا به نام چی گرفته میشه؟ حلوا مثلا. اینال بعضی کسا این نظر شرکی کدام یکی به نام مخلوق شوه. حالا متاسفانه در بین مسلمان ها هم بعضی از نظرهایی است که اونا را به شرک مبتلا میکنه. نظر آقا و نظر بیبی و نظر شپول بابا و نظر فلانی بابا و نظر فلانی. این نظرهای چی هستن؟ نظرهای شرکی است. 13 قسم ما شما نظر شرکی داریم. حتی مثلا زنای مشرک نظر بهار دارن. برای بهار باز میگن سمنک نظر بهار است. میگن نمیگن؟ مشرکان گردش قطار است. این خوشی سال یک بار است، سال دیگر یا نصیب. من یک روز اثر خوابم دخترها تو کلشان ایران سلاشن استاد شرک است. برای شرک شاخ دم نداره. شرک است. متوجه شدین؟ پس از این خاطر انسان متعال سعی و تلاش بکنه که از این نظر و نظرهای بدعتی چی است که او رو به خاطر الله میکنن، لکن چی است؟ چی میگن؟ جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه میگه بدع النذور، بدعت نظرها. میگه نظر بسیار زشت نظر است، شرکی نیست لکن بدعتی است که برای روشنی فلان زیارت تیل نظر کند یا شمع نظر بکند، نه بگوید او نظرها را قبول میکند. و یا نظری برای کدام قبر، هر قبری که باشید علامه سیوطی میکنه. این نظر معصیت است به اتفاق علما. اینمی علامه سیوطی یکی از علمای بزرگ اسلام است و ای از علمای حقیقت و سنت و البدع. یک کتاب داره از علامه سیوطی است که در سال 911 هجری وفات کرده. یک روز یک کسی من برش گفتم این نظر علامه سیوطی تو گفته. یک دفعه علامه سیوطی رو دعو زد که علامه سیوطی را چطوره که چرا این گپ گفته ما خی کارا را میکنیم. گفتم خود دلتان خیر از دعو نزن. چی است؟ پس این قسم یکی ما نظر توحیدی داریم، یکی نظر شرکی داریم و یکی نظر بدعتی. نظر توحیدی نظر است که فقط به نام الله میشه. نظر چی پیسه باشه، چی گوسفند باشه، چی مال باشه، چی پول نقد باشه، چی غذا باشه، چی هر چی باشه. نظر شرکی نظر است که به نام مخلوق میشه، به عوض خالق به نام مخلوق گرفته میشه و چی بت باشه، چی قبر باشه، چی هر انسان باشه. و نظر چی هست؟ نظر بدعتی نظر است که به نام الله گرفته میشه لکن اونجا غالبا چی میشه؟ برای چیزا برده میشه. مثلا در سنت وجود نداره، مثل نظر سمنک و نظر نظر شوله، نظر الوا.